بسم الله الرحمن الرحیم. روایت مفصلی که در جلسه گذشته از اهل سنت نقل شد نشون میداد که محبت به امیرالمؤمنین بازدهی های فراوانی رو در دنیا هنگام مرگ در برزخ در قیامت به انسان بر می گردانه. آیا محبتی که درباره حضرت در اون روایت یا در بسیاری از روایات بیان شده محبت خالی خود محبت؟ پاسخ قرآن و روایات اینه که نه، این محبت تنها نیست که این بازدهی های عظیم رو در دنیا و هنگام مرگ و برزخ و قیامت داره. این محبت محبتیه که اولا از درخت معرفت رویده میشه، یعنی بر انسان لازمه که امام هدایت رو بشناسه. خدا صفات امام هدایت رو در قرآن بیان کرده، یک آیش اینه در سوره انبیاء: جعلناهم ائمتا یهدون به امرنا. یه ویژگی امام معصوم اینه که به امر خدا، به اذن خدا مردم رو هدایت میکنه، به حلال خدا، به حرام خدا، به قیامت، به توحید، به اخلاق، که همه این حقایق رو شما در نهج البلاغه و روایات ائمه و انبیا میبینید. و اوحینا الیهم فعل الخیرات. ما به امامان هدایت وحی کردیم انجام هر خیری رو در این دنیا و اقام الصلاح. یه نشانه دیگر امام معصوم اینطور که محققین معنی کردن این جمله رو، نماز کامل خوندن و ایتا از زکاه و کانو لنا عابدین. این موضوعات به صورت اکمل و اتم در امام انتخاب شده است. خب با همین یک آیه ما امامو شناختیم. دقت در این مطالب آیه نشون میده که تأمین خیر دنیا و آخرت ما
خوشبختی امروز و فردای ما، آسانی مرگ ما، روشنایی برزخ ما، نجات ما در قیامت بسته به وجود انتخاب شده های خداست. به او محبت پیدا میکنیم، میبینیم دستگیره نجات ما اوست، کشتی نجات ما اوست، پشتوانه خیر دنیا و آخرت ما اوست. اینا همه عامل محبت. اما حرف قرآن مجید در آیات 30 به بعد سوره آل عمران اینه که این محبت به کیفیتی باید در قلب شما طلوع کنه که شما رو دنبال امام هدایت بکشونه و در راه امام هدایت قرار بده و پیرو امام هدایت کنه و باعث بشه زندگیتون رو در همه شؤون از او الگو برداری کنید. این محبت. ان کنتم تحبون الله، اگر ادعاتون اینه که ما به خدا محبت داریم، این ادعا با یک کار ثابت میشه، فتبعون، به من انتخاب شده یا از جانب خدا اقتدا کنید، از من پیروی کنید. پس این محبتی که در روایت ها مطرحه، محبتیه که زمین ساز ایمان درست، اخلاق درست و عمل درسته. این یه مسئله که هم قرآنی هم روایتی. اما مسئله دوم، امیرالمومنین جسمشون مانند جسم همه و دیگر انسانها بوده، جسمی که پیر میشه، مریض میشه، میمیره. این ارزشهایی که قابل شمارش نیست چگونه در وجود حضرت جا داده شده؟ جوابشونه در بدنشون که جا داده نشده. این ارزش‌ها مال ظرف روح وجود مقدس اوست، کاری به خاک نداره. خدا بدن ما رو به وسیله عناصر همین طبیعت خلق کرده، ولی روح ما رو با هیچ عنصری خلق نکرده. کل خلقت روح ما اینه، فاذا سویت و نفخت فیه من روحی، روح ما دم پروردگار. حقیقت این روح هم پنهان. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی. ولی همین روحی که در بدن دمیده شده که عنصری نیست، این گنجایش عجیبی داره.
شما توحید رو به ذهن مبارکتون بیارید، یعنی توحید ذاتی که نهایت نداره، بی نهایت. این روایت از رسول خدا نقل شده که حضرت از خدا نقل میکنه، لا یسعنی ارضی ولا سمایی، زمین من و آسمان من گنجایش جلوه توحیدی من رو نداره، ولکن یسعنی قلب و عبدی مؤمن، اما باطن بنده مؤمن من گنجایش منو داره. خب این همه ارزش ها رو خدا در این ظرف قرار داده، شگفتی هم نداره. من فکر میکنم بیشتر شما بزرگواران کارخونه ریسندگی رو دیده باشید، ماشینای طولانی، سوله‌های بسیار طویل با عرض زیاد داره کار میکنه، چقدر برق مصرف میکنه، چقدر آب مصرف میکنه، چقدر نیروی انسانی میبره، چقدر زمین رو اشغال کرده، چند هزار سوزن داره کار میکنه، یه دونه نخ میبافه، اونم نخی که عالی ترین نخ نیست، نرم ترین نخ نیست، گرون ترین نخ نیست. همین الان این کارخونه ریسندگی رو تصور بکنید، ببینید بالاترین نخ، نرمترین نخ، محکمترین نخ، گرونترین نخ از قدیمیترین ایام تا الان که رو دستش نیمده، نخ ابریشمه، کارخونه تولید این نخ رو خداوند متعال در شکم یک کرم ابریشم تعبیه کرد. این شگفتی داره. اگر بگیم تمام ارزش‌ها رو در ظرف روح امیرالمؤمنین قرار داده، خدا کارخونه بافندگی ابریشم رو تو شکم یک کرم کوچک قرار داده که از انگشت آدم بزرگتر نیست، چاق‌تر هم نیست، و بهترین و بالاترین نخ رو می‌بافه. ما ببینیم صنایع غذایی در کره زمین کارخونه داره، تشریف میبرید میبینید دو سه تا سوله عظیم تو کار وصل به هم دیگه تولید غذا میکنن، زمین زیاد برده، کارگر زیاد برده، برق زیاد برده، آب زیاد برده، انبار زیاد برده، ولی تا الان بالاترین غذا رو تولید نکردن. هنوز تولید بالاترین، بهترین، مفیدترین غذا کارخونش تو وجود زنبور. خب وقتی که به زنبور
یه ماده با ارزشی میده به نام عسل و میگه فیه شفاء للناس، تمام عناصر درمان کننده ارزشی رو میده به امیرالمومنین، براش مهم نیست. حالا محب امیرالمومنین اونیه که محبتش او رو به جانب حضرت میکشه و محبتش وادارش میکنه اقتدا بکنه به حضرت. این محبت و اقتدا سبب اون همه بازدهی برای محب عامل میشه و این رو در روایات دیگر هم تذکر داده پیغمبر عظیم الشأن اسلام. یک کتابی از خیلی مفصل تاریخ مدینه دمشق صفحه 340. قال رسول الله، روایت در کتاب مهم اهل سنت، من سره ان یحیا حیاتی. این روایت روایت مفصل دیروزو معنی میکنه، کسی که خوشش میاد، دوست داره، لذت میبره، تمام حیات و شؤون زندگیش مانند زندگی من باشه، در عبادت، در حلال خوری، در خدمت به خلق، در درست رفتار کردن با زن و بچه، با مردم، خلاصه لذت میبره، زندگیش زندگی من باشه. خب زندگی پیغمبر داشتن یعنی رنگ او رو بگیر. و یموت و مماتی، و هر کی خوشش میاد لذت میبره، مرگش مرگ من باشه، یه مرگ سالم، یه مرگ پاکیزه، یه مرگ آسان، یه مرگ راحت. و یسکنو جنت عدن غرسها ربی، و ساکن بهشتی باشه که با دست قدرت پروردگارم به وجود اومده. هر کی این سه برنامه رو میخواد، شکل زندگی من رو میخواد، شکل مرگ من رو میخواد، ساکن شدن در جنت عدن رو میخواد، فلیوال علیان من بعدی، بعد من علی رو به ولایت بپذیر، بعد من کارگردان زندگیشو علی قرار بده، یعنی از او درس بگیره. ولی اوال ولی یهو و محبان علی رو هم دوست داشته باشه، یعنی علی دوستان همه باید یه دست باشن، یه جمعیت باشن، یه واحد باشن، همه هم دیگر رو دوست داشته باشن، همه به هم دیگه کمک کنن، همه هم دیگر رو یاری کنن، همه تکیه‌گاه هم دیگه باشن. ولیقتده، ببینید لغت اقتدار،
بالعیمت من بعده من بعد به تمام 11 امام بعد از علی اقتدا بکن. مثلا ائمه ما با ظالم دم خور نبودن، دشمن ظالم بود. به بخش دین ما دشمنی با زورگویان و ستمگرانیه که هم دین ندارن هم نمیخوان دیندار بشن. یه بخش دین ما اینه که در لباس و خوراک و منزل همرنگ ولزالین و مغضوب علیهم نباش. او میخوای بری سلمونی جوان، خب سر تو ایرانی و اسلامی اصلاح کن. برای چی سر تو مثل بچه صهیونیستای واشنگتن و سوسولای لندن اصلاح میکن؟ چه لذتی داره که اون قیافه زیبای خدا ساخته تو تبدیل به یه قیافه هیولا و شیطانی و جنی میکن؟ چه لباسیه؟ چه خوراکیه؟ واقعا طبعتون بعضی از جوونا مردم خانوما دختر خانوما بر میداره خوراک کفار و مغضوب علیهم و ضالین چیه؟ تو میدونید چی؟ الان جدیدن یکی از خوشمزه ترین غذاهاشون اینه که به سالاتشون سوسکی میریزن و میخورن، کرم میریزن و میخورن، مغز میمون میپزن و خام میخورن، مار میخورن، خوک میخورن. خب چیه اینا؟ خدا از حلال کم گذاشته؟ وَلْيَقْتَدِ بِالْأَئِمَّةِ مِنْ بَعْدِ. اگر کسی حیات و مرگ منو میخواد و سکونت در بهشت رو میخواد، به علی ابن ابی طالب و به 11 امام اقتدا بکن. ائمه ما لباس خوب میپوشیدن. مگه زمان امیرالمومنین که اقتصاد خیلی ضعیف ولی بقیه ائمه لباس خوب میپوشیدن؟ اما یه لباسی که دوخت درستی داشت، دوخت حسابی داشت، پارچه میزونی داشت، ائمه ما تمیز بودن، سلمونی هم میرفتن، اصلاح مو میکردن، به خیاط لباس میدادن میدوختن، اما تمامش وقار بود. اصلاح که میکردن وقار بود، پیراهنی که میپوشیدن وقار بود، عبایی که مینداختن وقار بود، ادب بود. یه جوری نبود که بیننده پس بزنه. بیننده امام رو که میدید لذت بود. چرا اینقدر پیغمبر به زنان سفارش میکنه؟ چرا؟ که بهترین، زیباترین، خوشگلترین لباستونو برای شوهر بپوشید و بهترین آرایش رو برای او بکنید هر شب. و به مرد میگه تمیز، اصلاح کرده، منظم، با وقار با خانومت روبرو شو. اینم یه مورد برای جلوگیری از طلاق.
چون وقتی با دیدن همدیگه از هم بدشون بیاد و پس بزنن، یواش یواش به گومگو شروع میشه، پشتش تلخی، پشتش هم هر دو میگن ما نمیتونیم با هم بسازیم، با چهار تا بچه جدا میشه. چرا اصرار داره پیغمبر؟ خانومه به پیغمبر گفت، روایت در وسائل و شیعه است، کتاب مهمی، رده کتاب کافی و تهذیب و من لا یحذره، گاغ و شوهر من به من میلی نداره، زندگی تلخ، خوش نی با من. فرمود خب شوهرت حق داره که با تو خوش، برای اینکه هر شب که تو رو میبونه یا با لباسیه که بغل تنور نون میپختی یا تو آشپزخونه سیب زمینی سرخ میکنه، و چجوری به تو میل پیدا کن؟ برو خودتو عوض کن خانوم، برو مرد خودتو عوض کن، مشکل حل شد. قرآن میگه مشکل ساز در زندگی خودتونه. خب ائمه ما غذای خوب میخوردن نه به اسراف، لباس خوب میپوشیدن نه به اسراف، با زن و بچه و با همسر مخصوصا بسیار با محبت بودن نه با افراط. اونا هم برای خانوماشون خودشون رو اصلاح میکردن، لباس خوب میپوشیدن، که زندگی داخل تلخ نشه، به هم نخوره. خب ائمه ما انبیا به فرموده آقای علوی دنیا داشتن، درآمدم داشتن، خونم داشتن، اساسم داشتن، مرکبم داشتن، همه چی به قاعده بود، دنیاشون آخرت بود، اسمش دنیا بود ولی حقیقتش آخرت. یعنی خانه ائمه و انبیا براشون مسجد بود، هم میشم تمیز، لباس و موی سر و صورت به قاعده بود، غذاهاشون به قاعده بود، دنیا داشتن اما دنیاشون آخرتشون بود. ولیقتد بالائمه من بعدی فانهم اترتی. این 11 نفر بعد علی اطرت منم، اهل بیت منم، خلقو من تینتی، از سرشت من آفریده شدن، رزقو فهمن و علمن، به اونها فهم و دانش روزی شده، القاطعین فیهم صلتی. وای بر کسانی که با این 12 نفر قطع رحم بکنن، رحم واقعی در عالم اینان. لا انالهم الله شفاعتی. هر کی این 12 تا رو کنار بذاره و بین اونا و امت رابطه براشون عقیده نداشته باشه و با اینا قطع رحم بکنه، یعنی نره سراغشون، خداوند اونها رو قیامت به شفاعت من نمیرسون. این روایت نقل شده بزرگان اهل سنت، لا انالهم الله شفاعت.